سلام، امیدوارم حال همتون خوب باشه. من دوباره اومدم. امروز میخوام بهتون بگم که چجوری میتونید نوزادای خوشگلتون رو بغل کنید و بهترین نحوه بغل کردن برای تماس پوستی و همچنین برای نوزادانی که دل درد دارن و برای نوزادانی که آسیب لگنی طی زایمان داشتن و در رفتگی لگن دارن چه حالتهایی رو میتونید استفاده کنید. پس این ویدیو رو از دست ندید. خب بچه ها، اول از همه شادی رو بهتون معرفی کنم. این نینی من شادیه، تقریبا یه نینی 4 کیلوگرمی و ما با شادی تمرین میکنیم که چجوری نوزادمون رو بغل کنیم. اولین حالتی که میخوام بهتون نشون بدم توی آلمان بهش میگن که Anhängungspreishaltung یا همون حالت نشسته در بغل که این حالت توی این حالت بیشترین تماس پوستی رو با نوزادمون داریم. برای نوزادانی که بعد از تولد نمیتونن خیلی خودشون رو گرم نگه دارن و دمای بدنشون رو نگه دارن، این حالت خیلی توصیه میشه و برای نوزادان بیقرار. در این حالت اگر من به صورت پهلو به شما نشون بدم، توی این حالت نوزادمون کمر خمیده‌ای داره، حالت گرد کرده کمرشو که این بهترین حالتی که میتونه به کمرش بگیره و علاوه این که سرش روی قفس سینه ما قرار گرفته و این باعث میشه که ضربان قلب ما رو مرتب بشنوه و این حالت آرام بخشی برش داره. و از طرف دیگه نوزاد ما پاش رو به صورت عمود قرار داده. این حالت بهترین حالتی هست که لگن در مواردی که در رفتگی لگن وجود داره پیشنهاد میشه که نوزاد این حالت رو به پاش بگیره و حتی توی آلمان یه سری وسیله هایی هست که میبندن به پای نوزاد و از اون طرف به گردنش، یعنی روی کولش قرار میگیره که این باعث میشه که نوزاد پاش رو همین شکل قرار بگیره. ولی توی ایران نداریم، ولی شما میتونید به راحتی نوزادتون رو با این نحوه بغل کردن این حالت درست رو به پاش بدید. این حالت برای دل درد نوزاد هم خیلی مهمه. زمانی که نوزاد شما داره با تکامل دستگاه گوارشش دست و پنجه نرم میکنه و دل دردی میشن، این حالت میتونه خیلی به گوارششون و تکامل گوارششون کمک کنه. و از این حالت ما میتونیم دو حالت دیگه رو به راحتی به دو حالت دیگه تغییر حالت بدیم. یکی فلیگ گریف یا همون حالت پروازه که این حالت خیلی معروف تره برای دل درد نوزاد که از این حالت شما نوزادتون رو حمایت میکنید، سرش میدید به سمت دستتون، باسنش رو میگیرید، دستتون رو سر میدید به سمت پایین و این شکلی نوزاد شما قرار میگیره به حالت فلیگ گرفت یا همون حالت پرواز که با این حالت شما میتونید دل درد نوزادتون رو تسکین بدید، ماساژش بدید. میتونید یک کیف کوچولوی آب گرم بین دستاتون قرار بدید که اینجا یه سری کیسه‌ای آماده میکنن با هسته آلبالو، چون معتقدن که هسته آلبالو وقتی که گرم بشه خیلی تسکین کننده است. شما اگر هسته آلبالو دارید میتونید بشورینش، داخل یک کیسه بریزید، بدوزینش و بذارید تو میکروفرم گرمش کنید و بعد بذارید روی شکم نوزادتون و از این حالت هم میتونید ماساژ بدید. حتی میتونید وقتی که نوزاد شما دل درد داره این حالت رو برای گرفتن بادگلوی نوزادتون هم استفاده کنید و مجدد میتونید برگردیم به حالت نشسته در بغل و دوباره پوزیشن درست رو به پاهای نوزادتون بدین و با دستتون سرش رو حمایت بکنید. از این حالت میتونیم به حالت دیگه هم بریم. همون گهواره خودمونه که کاملا وزن نوزاد شما قرار میگیره روی دست شما. این شکلی که شما دستتون رو از اینجا آزاد میکنید و نوزاد رو سر میدید روی بازوتون و قرارش میدید روی دستتون و در نهایت نوزاد شما قرار میگیره روی دستتون. این حالت قرارگیریه که خیلی وقتا ما استفاده میکنیم و خیلی راحت میتونید نوزادتون رو بغل کنید. حتی تو مواردی که شما در حال راه رفتن حتی میتونید توی این حالت شیر بدین، ولی خب میتونید خوب نوزادتون رو توی این حالت کنترل کنید که بتونید شیر هم همراه با بغل کردنش بدین. و دوباره با بیشترین کنتکت پوستی و تماس پوستی شما میتونید نوزادتون رو مجدد توی بغل بگیرید
سرش رو حمایت کنید و دوباره به حالت نشسته در بغل دوباره به این حالت نوزادتون رو در بیارید و این خیلی کمک کننده باشه. من خیلی پیشنهاد میدم این حالت نشسته رو به همراه حالت پرواز برای نوزادانی که دل درد دارن خیلی میتونه کمکشون کنه. البته این از نظر علمیش بود. از نظر تجربی من یه حالت دیگه رو میشناسم که خب توی آلمان استفاده نمیکنن ولی ما توی ایران خیلی استفاده میکردیم و خیلی به نظر من برای دلدرد نوزاد میتونه آرام بخش باشه و دقیقاً توی تجربه دیدم وقتی که من میرم کنار مادر میگه بچه‌م خیلی ناآرومه همینطور داره گریه میکنه نمیدونم چه کارش کنم، بیا ببین من کافیه این حالت توی بغلم بگیرم و بچه کاملا آروم میشه. و همیشه مامانا میگن که وقتی تو میای نوزاد ما خیلی آروم. بچه‌ها این حالتیه که شما نوزادتون رو توی بغلتون بگیرید با دو دستتون این شکلی بغلش کنید تا سرش حمایت بشه، بچرخونیدش به سمت بدن خودتون و بعد شیبش بدید به سمت بدن خودتون. اون یکی دستتون رو بیارید به زیر به سمت شکمش یک کمی حالت فشار دادن و به سمت بالا قرار دادن. این حالتیه که نوزاد شما میشینه، دقیقاً حالت نشسته قرار میگیره و این حالتیه که ما اسپانیا بهش میگیم سرپا گرفتن نوزاد که ما خب مدل دیگه ای توی ایران به صورت سرپا میگرفتیم ولی اینجا هم این حالت رو میگم و واقعا نوزادا خیلی آروم میشن. این نوزاد وقتی که شما این شکلی میگیرینش با فشار دادن پاهاش داخل شکم این حالت آرامش میگیره و اون کولیکش آروم میشه و اگه بیقراری داره یا بادگلو داره یا کلا این باد توی دلش میپیچه این حالت میتونه خیلی بهش کمک بکنه. این حالت هم میتونید راحت دوباره برگردید به حالت نشسته در بغل که میتونه خیلی کمک کننده باشه. خب مامانای عزیز خوشحال میشم اگر این ویدیو براتون مفید بود برای بقیه دوستانتون هم ارسال بکنید و من رو توی این کانال حمایت کنید. من خیلی خوشحال میشم که بتونم به فارسی زبانایی که توی کل دنیا هستن کمک بکنم و اطلاعات جدیدی که اینجا توی آلمان به دست آوردم و باهاشون به اشتراک بذارم تا بتونن به بهترین شکل ممکن این دوران حساس نوزادی رو پشت سر بذارن. ممنونم که منو همراهی کردید. تا ویدیوهای بعدی به خدا میسپارمتون.